سلام، اسم من کریم صالحی. امروز میخوام شما رو با خودم ببرم به 50 سال پیش، زمانی که زندگی من با یک اتفاق از این رو به اون رو شد. بیشتر از 50 ساله که با گناهی که مرتکب شدم دارم زندگی میکنم. گناهی که فقط به خاطر نادانی و طمع انجام دادم. این داستان از تابستان 1352 وقتی که فقط 29 سالم بود شروع شد. وقتی به اصرار یکی از آشناهام برای اولین بار پامو گذاشتم به روستای گورانکلا و زندگیم برای همیشه تغییر کرد. تیر ماه 52 من یه معلم ساده توی رشت بودم که زندگیمو با تدریس و گاهی هم نوشتن برای روزنامه‌های محلی میگذروندم. یکی از همون روزا یه آشنای قدیمی اومد پیشم، عمو رحمان، آدمی که سالها بود از اون خبری نداشتم. گفت میخوام یه روز پیشت بمونم، کاری دارم و گفتم یه سرم به تو بزنم. با هم دیگه که صحبت میکردیم از وضعیت مالیم پرسید. منم براش هر چیزی که بود گفتم. اون موقع ها معلم بودم و درآمدم خیلی بالا نبود، ولی خب خدا رو شکر راضی بودم، هرچند که همیشه دلم میخواست یه پول بیشتری رو یه جوری به دست بیارم. لابلای صحبت ها یه دفعه بی مقدمه برگشت به من گفت کریم، ما به کمک تو نیاز داریم و باید با من به روستای ما گورانکلا بیای. وقتی که دلیلش رو ازش پرسیدم به یه شکل مبهمی با استرس خیلی زیاد برای من توضیح داد که نیاز به کمکم دارن. اون گفت یکی از بزرگای روستا گفته این مشکلی که ما داریم فقط به دست یک آدمی که اهل روستا نباشه باید حل بشه و ما خودمون نمیتونیم انجامش بدیم. گفتم خب مشکل چی هست؟ گفت باید بیای خودت ببینی، بیشتر از اینم نمیتونم بهت توضیح بدم. وقتی که تردید منو دید یه دفعه یه حرفی زد که شعله طمع رو تو وجود من روشن کرد. گفت اگر بیای پول خوبی بهت میدیم. خب منم که یک جوون بودم و دنبال پول، برای همینم وسوسه شدم و پیشنهادش رو قبول کردم. گورانکلا یه روستایی تو دل جنگل‌های اطراف قائم شهر، مثل مکان‌هایی از افسانه ها بود. حدوداً 10-11 تا خونه کوچیک، جاده‌های گلی و سخت گذر و مردمی که بیشتر مثل سایه میموندن. وقتی وارد روستا شدیم نگاه‌های سنگین اهالی رو حس کردم. اونا حرفی نمی زدن، اما انگار چیزی رو می دونستن در مورد من که خودم خبر نداشتم. وقتی رسیدیم رحمان گفت دیگه خیلی خسته ایم، بهتره که بریم خونه استراحت کنیم. شب اول تو خونه رحمان سکوت عجیبی حاکم بود. نزدیکای نیمه شب صدای سنگینی رو از در حیاط شنیدم. رحمان که توی اتاق دیگه بود با عجله بیرون رفت، اما کسی اونجا نبود. اون گفت اینجا همیشه از این صداها میاد، نگران نباش، بگیر بخواب. من اون شب یه کابوسی رو تو خواب دیدم. خودم رو توی یه جنگل تاریک دیدم که از میون درختها زمزمه هایی می اومد. ناگهان سایه‌ای در مقابلم ظاهر شد و به من گفت چیزی که به دنبالش هستی برای همیشه با تو میمونه. روز بعد از صبحونه رحمان گفت باید بریم سراغ طیبه بیبی. طیبه بیبی زنی بود که همه اون رو مادر گوران صدا می‌کردن. وقتی که رسیدیم به خونش، یه خونه قدیمی با سقف و دیوارای گلی که تیرچه‌های چوبی تو سقفش دیده میشد و انگار 100 سال از زمان عقب‌تر و زمان اونجا خوابیده. بیبی روی یه سکویی که خیلی کوچیک و سیاه بود نشسته بود با یه چهره خسته و دستای لرزون. اون یه نگاهی به من انداخت و گفت تو آدم مناسبی هستی. من با تعجب گفتم برای چه کاری آدم مناسبی هستم؟ یه نیم نگاهی به رحمان انداخت و گفت کاری که ما داریم زیاد سخت نیست. به یه بسته اشاره کرد و گفت فقط کافی این بسته رو ببری و تو جنگل زیر درخت سپیدار قدیمی دفنش کنی. من پرسیدم خب توی این بسته چی هست؟
و اصلا چرا من باید این کارو بکنم؟ چرا کس دیگه این کارو نمیکنه؟ با یه لبخند گفت این بسته یه طلسمه. یه طوری با آرامش حرف میزد که انگار یک چیز عادیه. من که اصلا تا اون موقع این چیزا به گوشم نخورده بود یه خورده ترسیدم. ولی بعد گفت نگران نباش، این طلسم برای اهالی روستاه و تو چون اهل روستای ما نیستی رو تو تأثیر نمیذاره. اگر از اهالی روستا این طلسم رو ببرن و دفن کنن روحشون دیگه مال خودشون نیست. برای همینم باید کسی باشه که مال این روستا نباشه و نفرین به اون نچسبه. پس خیالت راحت. از شما چه پنهون؟ شک و ترس به دلم افتاده بود و رحمان اینو متوجه شد. وقتی که دید من تو خودم فرو رفتم و دارم فکر میکنم یه دفعه با یه تلنگری به من گفت نگران نباش کریم، ما هم باهات میایم، هیچ خطری برای تو نداره، ضمناً پول خوبی هم داری میگیری. وقتی پول رو یادآوری کرد من یک جورایی ترس و دلهرم رو گذاشتم کنار و پیش خودم گفتم کاری نداره، میرم یه بسته است دفنش میکنم و پولم رو میگیرم و میرم. شب همون روز با رحمان و یوسف یه جوونی از روستا به سمت جنگل رفتیم. جنگل تاریک بود و پر از مه، یه مه سنگین همه جا رو پوشونده بود. یه مقدار که پیاده روی کردیم دقیقاً تو دل جنگل به درخت سپیدار رسیدیم. یوسف یه گودالی رو کند، یه گودال کوچیک به اندازه همون بسته. وقتی گودال آماده شد من بسته رو بردم و داخل گودال گذاشتم. درست وقتی که داشتم خاک رو روی بسته میریختم صدای زمزمه هایی رو از داخل جنگل شنیدم و انگار این زمزمه ها هی بیشتر میشد و نزدیکتر. وقتی سرم رو بلند کردم احساس کردم یه چیزی پشت سرم ایستاده، اما وقتی برگشتم چیزی جز مه ندیدم. رحمان گفت برگردیم، اینجا امن نیست. از فردای اون شب من آرامش نداشتم. هر شب کابوس می دیدم. طیبه بیبی 3 روز بعد از دفن بسته از دنیا رفت. یوسف هم غیبش زد. همه می گفتن رفته جنگل و دیگه بر نگشته. وقتی کابوسای من بیشتر شد کم کم فهمیدم که دفن اون بسته ساده نبوده. همون شب اول تو خواب سایه‌ای به من گفت تو روح خودت رو فروختی. وقتی بیدار شدم اثر یه دست سیاه روی دیوار اتاقم دیده میشد. انگار که یه نفر دستشو کرده بود تو زغال و زده بود روی دیوار. بعد از چند روز راهی شدم که برگردم به رشت. وقتی که برگشتم تغییرات عجیب و غریبی تو زندگیم رخ داد. به دعا و ماورا علاقه‌مند شده بودم. خوابام واضح تر شدن. وقتی با مردم حرف می زدم گاهی فکر می کردم میتونم افکارشون رو بخونم. کار به جایی رسید که کم کم آدمایی به من مراجعه می کردن و از من کمک می خواستن. اوایل فقط یه دعاهایی براشون می نوشتم و اونا می گفتن که دستم شفاست و عمل میکنه، دعاهام اثر میکنه. هر روز که میگذشت مردم بیشتر برای حل مشکلاتشون پیش من می اومدن و بعد از یه مدت شروع کردن بابت هر دعایی که می نوشتم به من پول می دادن. خودم هم نمیدونم از کجا این دعاها رو می نوشتم. انگار یه حس درونی به من این دعاها رو القا می کرد. البته کم کم چون به این قضیه علاقه‌مند شده بودم چند تا کتابم از این ور اون ور تهیه کردم و سعی کردم کارم رو بیشتر یاد بگیرم و خب موفقم بودم. مثل اینکه تو مدت 5 سال اول من تبدیل شدم به یه دعانویس حرفه‌ای. مردم میگفتن من موکل دارم و دعاهام کار میکنه، اما من میدونستم که این موفقیت بهای سنگینی داره. چند سال بعد از یکی از آشناهام شنیدم که گورانکولا دیگه وجود نداره. میگفتن رانش زمین باعث شده که روستا زیر خاک دفن بشه. هیچ اثری هم از مردمش باقی نمونده. نمیدونم، خدا میدونه. شایدم اتفاق دیگه افتاده بوده باشه. هرچی که بود من حس میکردم حقیقت یه چیز دیگه است.
من میدونستم که روستا قربانی چیزی شده که احتمالاً من بیدارش کردم. چند سال بعدش سعی کردم برم به روستای سری بزنم و واقعاً با چیزی که دیدم شوکه شدم. انگار اصلاً از قبلم هیچ روستایی اونجا نبوده. همه چی پر شده بود از خاک و گیاهایی که روش در اومده بود. به زور میشد چند تا آثار خرابه رو اونجا دید و واقعا خدا میدونه مردمش کجا. الان مدت 50 ساله که هر شب که میخوابم سایه هایی رو تو گوشه اتاقم میبینم. گاهی صدای زمزمه هایی رو میشنوم. مطمئنم نفرینی که با اون بسته همراه بوده برای همیشه با من مونده. اگه کسی از شما خواست کار مشابهی انجام بده، از تجربه من درس بگیره. شاید یه کار کوچیک به نظر بیاد، ولی گاهی یه تصمیم ساده زندگی آدمو به کابوسی بی پایان تبدیل میکنه.